به نام خدا. سلام. توی این قسمت قراره تمامی صفحاتی که میشه با هوش پلاس ساخت رو براتون توضیح بدیم. قبل از اون ما یه صفحه اسپلش داشتیم که توضیحش موند و داخل بخش افزون صفحات هم نیست. من اینو فراموش کرده بودم که بگم بهتون. صفحه اسپلش رو ما داخل تمامی سیستم های ساخت اپلیکیشن تا اونجا که من یادم میاد داریم و کارکرد صفحه اسپلش اینه که تا یه مدت زمان 2 ثانیه 3 ثانیه‌ای داره، یک تصویری حالا نشون میده که معمولا آیکون نرم افزار یک تصویر زیباییه، پایینش مثلا گروه سازنده رو می‌نویسن. میتونید حالا سرچ کنید که مثلا صفحه اسپلش ببینید که چه خصوصیاتی داره و یه 2-3 ثانیه هست تا اون دیتایی که داخل نرم افزار قراره فراهم بشه رو سریع اون اپلیکیشن فراهم کنه و این یه جوری صفحه بارگذاری و انتظار هست و داخل تمامی اپلیکیشن ها شما میتونید رو مشاهده کنید، چه پیام رسان باشه چه اپلیکیشن کاربردی باشه هست دیگه. توضیح اضافه تری نمیمونه. صفحه آزاد یک صفحه خالیه، یعنی هیچ محتوایی داخلش وجود نداره. یه نکته در مورد صفحه اسپلش بگم، این پایین یه مدت زمان اسپلش هست، مدت نمایش اسپلش. شما میتونید تعیین کنید که صفحه اسپلشتون چند ثانیه نمایش پیدا کنید توی ابتدای اپلیکیشن. معمولا روی 3 یا 2 ثانیه هست. بازم شما اختیار به خودتونه و میتونید تعیین کنید که چجوری باشه. صفحه آزاد یک صفحه خالی و بدون محتواست که شما هر محتوا و هر المانی که بخواید داخلش میتونید قرار بدید و هیچ محدودیتی ندارید. صفحه محتوا چه صفحه‌ایه؟ اگه یادتون باشه من داخل بخش نمایی ها گفتم اگر میخواید یک کار رو انجام بدید ببینید که داخل هوش پلاس برای انجام اون کار چه چیزی قرار داده شده. مثلا اگر قرار یک دکمه قرار بدید نرید یک متن بذارید و بعد مثلا بهش اون عمل کرد بدید. حتما بدید یک باتن و دکمه انتخاب کنید و اضافه کنید به محیطتون. برای ساخت محتوا هم همین موضوعی که گفتم دوباره صدق میکنه و حتما این کار رو انجام بدید. و یه سری تفاوت ها صفحه محتوا داره. من مثلا میام توی نمایی ها الان صفحه محتوا ساختم، این صفحه محتواست، سلکت شد. بله، میام اینجا یه متن اضافه میکنم، بعد یه عکس اضافه میکنم، بعد دوباره یه متن اضافه میکنم. میخوام مثلا این متن رو بیارم پایین تغییرش بدم، میبینید که اصلا امکان این کار رو ندارم. یک سری اتفاقات خاص قرار داخل این صفحه بیفته و یه جوری هم باید ساخته بشه که داخل مانیتورهای مختلف با ابعاد و سایزهای مختلف متن‌ها به هم ریخته نباشن، نمیدونم همه رو کامل نشون بده، چیزی از مانیتور بیرون زدگی نداشته باشه. برای همین شما اینجا امکانات کاستومایز کردن کمتری رو در اختیار دارید. در مقابلش موقعی که کاربر داره اپلیکیشن کار میکنه میتونه فونت رو کوچیک و بزرگ کنه، اینو به بخش علاقه‌مندی‌هاش اضافه کنه یا مثلا زبان یا حالا متنتون رو ترجمه کنه، ترجمه متنتون رو ببینه و این امکان رو در اختیارتون قرار میده. صفحه بعدی که وجود داره صفحه کاتالوگه. صفحه کاتالوگ شبیه اون پست اسلایدی هایی که داخل اینستا شما میبینید، یک سری صفحات، یک سری تصاویر که با به سمت راستی یا چپ کشیدن ما تغییر میکنه و میتونیم محتوای بعدی رو ببینیم. برای اعمال تغییرات داخل این صفحه کافیه که از این منوی سمت چپ استفاده کنید. اگر این منو براتون نیامد، مثلا روی همچین چیزی بودید، کافیه که روی این صفحه دوبار کلیک بکنید تا این منو براتون بیاد. میتونید عنوان تصویر رو تغییر بدید، میتونید با کلیک برای این گزینه اضافه کنید تصویر رو. بعد برای تغییر تصویر اصلی کافیه که از این گزینه استفاده کنید. من مثلا اینو انتخاب میکنم که تغییر میکنه. نشانک هایی که این پایین وجود داره رو شما میتونید تغییر بدید، فعال یعنی مثلا همین وسطیه و غیر فعال این سفید های اطرافی که میتونید تغییر بدید. بک‌گراند صفحه رو میتونید براش مشخص کنید اگر دوست داشتید. یه دمو هم در موردش ببینیم که اینجوریه، خیلی ساده و باحال که اگر حالا اپلیکیشن که میسازید نیاز داشت به همچین اسلایدری میتونید از این قابلیت استفاده کنید. همچنین قابلیت پایین و بالا کردن چیز هم داره که مثلا اول کدوم تصویر رو نشون بده. امکان حذف هم
مطمئنا داره. فهرست رو هم یه توضیح ریزی بدیم که به شدت بخش مهمیه. شما برای اینکه مطالبتون رو طبقه بندی شده در اختیار کاربرتون بدید، شسته رفته کاربر بتونه مطالب رو ببینه، باید از چیزی به نام فهرست استفاده کنید. فهرست شامل یه سری مثلا فصل هاست، دوباره داخل مثلا فصل های سری درس ها داریم، دوباره داخل درس های سری فعالیت ها داریم و هی طبقه بندی میشه، هی میاد پایین و پایین تر و شما میتونید با این کار خیلی مطالب رو شسته رفته تر تحویل کاربرتون بدید و تا 4 تا زیر سطح هم میتونید ایجاد کنید. بذار من اینا رو حذف کنم، اضافیاشو رو از اول اضافه کنیم. با کلیک بر روی این گزینه میتونید یک آیتم اضافه کنید و وقتی رو کلیک میکنید میتونید تغییرات رو این آیتم اعمال کنید. مثلا متن آیتم رو تغییر بدید، امکان عملکردش رو تغییر بدید که مثلا با کلیک بر روی این گزینه چه اتفاقی براش بیفته. میتونید براش زیر آیتم انتخاب کنید با کلیک بر روی این گزینه، یعنی مثلا موقعی که روی کلیک کرد یه زیر آیتم باز بشه و داخل زیر آیتم مثلا یه سری محتواها بذارید. مثلا اینجا بزنم درس اول، روی مداد کلیک میکنم و ثبت میشه. بعد میگم که کلیک کرد بره به صفحه محتوا 1. خب و بریم تست کنیم انجام میشه نه. روی کلیک میکنم میره توی محتوا 1 و میتونید سایز محتواتون رو بزرگ کوچیک کنید، روی مداد بزنید اعمال میشه. فونت و زمینه و همه چیزایی که توی چیزای دیگه داشتیم، توی بخش قبلی داشتیم، اینجا هم داریم، چیز خاصی نیست. و تا 4 سطح شما میتونید زیر مرحله و زیر سطح اضافه کنید. من میام روی این کلیک میکنم، روی این کلیک میکنم، دوباره میزنم روی افزودن زیر آیتم، بعد دوباره مجدد این کار رو میکنم و آره تا 4 تا زیر سطح شما میتونید اضافه کنید و طبقه بندیتون رو خیلی دیگه تا ریزترین جزئیات ببرید جلو. صفحه بعدی صفحه وب یا RSS. توی فصل چندم بود خدایا، فصل 3 بود اگه اشتباه نکنم، که رفتیم سراغ محتواهای تحت وب و پلتفرم هایی که میشه تحت وب باشون اپلیکیشن اندروید ساخت. گفتیم میشه یه اپلیکیشنی ساخت که فید خبرخوان باشه، یا همون کاری که RSS انجام میده رو انجام بده. RSS یه سری صفحاتن، خیلی توضیح آموزشی رو بخوام بهتون بگم، داخل خبرگزاری ها و سایت هایی که کارشون خبره. مثلا ورزشی رو تصور کنید، میید داخل صفحه RSS میگید که مثلا من اخبار مرتبط با ورزش ایران رو دوست دارم دنبال کنم. اونجا یه لینکی بهتون میده و قرار داده اونجا، این لینک رو کپی میکنید توی اپلیکیشن خبرخوان خودتون قرار میدید. از این به بعد، از اون لحظه به بعد، هر خبری که در دسته‌بندی ورزش ایران داخل سایت ورزش 3 قرار داده بشه برای شما هم میاد. دقیقاً داخل هوش پلاس همچین کاری میتونید انجام بدید. فقط کافیه که روی این کلیک بکنید، اینجا به جای این متن آدرس اینترنتی رو بذارید. همین. مورد بعدی افزودن صفحه جستجوه. صفحه جستجو توضیح خاصی نداره دیگه، یه متنی کاربر می‌خواد سرچ کنه میاد تو این صفحه و جستجو خودش انجام میده. منوی اسلایدی هم که همینه، یک منویی که مثلا اینجا بیام تستش کنیم، روی کلیک می‌کنیم منو میاد یه سری باتن ها دکمه ها داره، سری تصاویر و اطلاعات داره، روش کلیک کنید عملکرد خودشون نشون میده و اگر روی فضای خالی کنار بزنید بسته میشه. اینم منوی اسلایدی. صفحه نمایش علاقمندی ها چه صفحه؟ آقا من میام داخل این صفحه برای این دکمه بذار یه عملکرد برو به صفحه بذارم، بره توی محتوا. داخل محتوا یه دکمه بذارم که منو برگردونه به صفحه اصلی. البته با نشانگرهایی که پایین موبایل هست میشه این اتفاق رقم بخوره، ولی خب من میخوام خیلی ساده ترش کنم براتون. روی این کلیک میکنم، صفحه اصلی نرم افزارمون رو دکمه میزنم یا توی محتوا، روی این قلبه میزنم که به علاقه‌مندی ها اضافه بشه. دوباره روی دکمه میزنم، یه کار دیگه باید انجام بدم، برم توی منوی اسلایدی، مثلا این متن رو به علاقه‌مندی ها تغییر بدم. دوبارهش بگم که برو به صفحه، نه برو به صفحه نه،
نمایش صفحه علاقه‌مندی. خب موقعی که کاربر میاد یک مطلبی رو به علاقه‌مندی خودش اضافه میکنه، بعد میگه که داخل صفحه علاقه‌مند روی این لینک صفحه علاقه‌مندی کلیک میکنه، دقیقاً صفحه جستجو براش میاد با فیلتر این که موارد مورد علاقه‌شو بهش نشون میده. شاید یکم سخت توضیح دادم. من به عنوان یک کاربر من داخل نرم افزار یه مطلبی خیلی دوست دارم، روی قلبه کلیک میکنم و اون به مطالب مورد علاقه من اضافه میشه. حالا میرم داخل منوی نرم افزار و میزنم روی علاقه‌مندی ها که لیست مطالب مورد علاقه‌مو ببینم. کاری که خوشه میکنه اینه که میاد صفحه جستجو رو نشون شما میده و مطالب مورد علاقه شما رو فیلتر میکنه، فقط مطالب مورد علاقه شما رو بهتون نشون میده. یعنی خوشه صفحه علاقه‌مندی های جداگونه نداره، همون صفحه سرچه که میاد یه فیلتر روش انجام میده. این کلیت و مخلص کلام بود. صفحات تموم شد، تمامی صفحات رو گفتم. دو تا امکان پایینش فقط وجود داره: ایجاد کپی از صفحه. اگه یه صفحه دوست داشتید که چندین نوع از اون داشته باشید برای محتواهای، این اتفاق احتمال زیاد براتون بیفته که بخواید یک محتوایی قالبش حفظ بشه و چندین محتوا با اون شکل داشته باشید. ایجاد کپی از صفحه رو بزنید، دقیقاً همون ساخته میشه. حذف صفحه هم یه مشخصه، همه چیزا حذف میشه، تمامی لینک هایی هم که به این صفحه زدید کامل پاک میشه. خب خدا رو شکر بخش صفحات رو هم کامل گفتیم. اگر مورد و نکته و انتقاد و نظر و پیشنهاد چیزی بود بگید تا با هم دیگه در موردش فکر کنیم و اگر سوالی بود بپرسید. مجددا میگم به گروه های خود هوش پلاس هم سر بزنید، اونجا افراد زیادی هستند که دقیقاً کاری که شما دارید با هوش پلاس رو انجام میدید اونها هم همین کار دارن انجام میدن و این انتقال تجربه باعث میشه که در کنار هم دیگه توی یک محیط نسبتاً سالم رشد پیدا کنید. امیدوارم که موفق باشید.